سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب دیشب انگار هوای دلچسبیه، هوای بسیار بسه رفتم گذاشتمش تای پارکینگ. اومدیم داخل مغازه. غذای ما واقعا دارم پیشرفت میکنم. دوستان امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب دیشب انگار شاده بارندگی بودیم، بارندگی شده و یخبندان شده. یعنی چیزی که الان میبینید آب باران نیست بلکه یخ. این یخ آب بشه بعدش بریم سراغ معلم ها. این که امروز به خاطر همین یخبندان مدارس 1 ساعت با تأخیر باز میشن. آخه چه بارونی هوا هی سردارن داغازه خدا هی زمستون بین ساز بارونی زنده کنه یاش دیگه دلم تو کس کی و فریادش آخه چه بارونی دلم گرا کسی چی قدر دیرم دونم تننی بینم ایمی که گرا بود نخواستم این لحظه بیتی جونه بارون نزم خم دلم پاره کو کارم اینطوری تنم میبره بارون نزم قلبم میبکه خرسل سرا زیر سر لو میتکه خرسل سرا زیر سر لو میتکه بارون بیا چشم انتظار بی سخت والا بارون بیا دل بی قرار بی سخت والا که همه سالم تیه بارون شکاره بلتاخت خدا و داغ دلم بارون بباره بس که نشستم تا بیه جونم در اومد خالدی سلام میدم خبر حافظه بخش دیوگی تایی یخه جلوش یخه شما او ویدیو
خواهش اتفاق بایستیش نیفتاد نه زمین چیزی دقیقه ما اشاعری همچین مشکلاتی واقعا داریم موقع زمستان واقعا با جونمون داریم بازی میکنیم آیا مانند داد واقعا هوای دلچسبیه هوای بسیار لذیذ و بسیار خوب و ولی خب اینم وضعیت جاده ما کلن یخ یعنی نمیتونیم واقعا نمیشه با این وضعیت بریم مدرسه کسانی که داخل اداره آموزش پرورش هستین و روی میز نشستین روی صندلی نشستین کنارتون بخاری هستش و وضعیت ما مردم اشاعره رو نمیدونین واقعا همچین جریانی هست دو تا ماشین از زاده رفتن بیرون حالا فیلمش رو هم دارم فیلم یه دونه از ماشینا رو ولی واقعا هوا خیلی هوا خوب شده امیدوارم حالتون خوب باشه هیچ گونه مشکلی هم داخل زندگی نداشته باشین به خاطر لغزندگی و یخ زدن جاده ها طول کشید مسیرمون تا به مدرسه بیایم و واقعا اذیت شدیم بین راه چندین ماشین از زاده رفتن بیرون چه خدا رو شکر اتفاق بدی واسه سرنشینان ماشین ها نیفتاد و این چه حالا چون دلتنگ دانش آموزان هم بودی در حد 1 دقیقه فکر کنم اشکال نداشته باشه دانش آموزان رو بهتون نشون بدم ولی واقعا هوای دلچسبیه هوای بسیار لذیذ هوای پاک و آرامش بخشی ولی خب یه ذره هوا سرد شده که حالا من اون کلیه بندم رو پوشیدم که دوباره اذیتم نکنه سلام بچه‌ها خوبی بچه‌ها دماغ تو چاقه حال تو وضعیه زنده این حالا پیشا برف نزید تیما برف زید ها چه؟ بسه
این عطر شخصی خودمه. ملیسه؟ بوش ملیسه؟ بش بس ها بشین تا درس بدیم. خب دیگه تموم. کتاباتون رو باز کنیم. کتاب فارسی رو باز کنیم دیگه تموم. آفرین خیلی قشنگی نیست. آقا فکر ندی ری خوبه آفرین. ری ها آفرین قشنگ نوشتی آفرین. تو سعی کن دی آقا اینجا رو ما هر بار باید اینا رو بنویسیم و اینا رو داخل کتاب بنویسیم. حالا دیشب چه رفته بودم بیمارستان متوجه شدم یکی از فامیلامون حالا عمل جراحی انجام داده و این شخص تنها شخصی بود که موقعی من بستری بودم داخل بیمارستان به عیادت من اومد. به خاطر همین تصمیم گرفتم حالا یه شیرینی خریداری کنم و بیمارستان برم و به عیادت اون شخص برم. دیشب نتونستم برم پیشش چون دست خالی بودم و زشت بود. اونم اومدیم داخل خیابون و یه بسته شیرینی تهیه کنیم. سلام چاله. خوبی چاله؟ قربون یه بسته شیرینی خوش قلوت کنی بیام و همینه خواست. تو بریم یه دونه نداری فقط؟ بخوام برم بیمارستان اون بخش البته شرمنده تو شرمنده ایمونه بفرما عزیز قربونه دست درک خیلی ممنون. دایی شیرینی دونه هم دونه چند دایی کیلو 120 نه 76 79 دونه ده دایی شیرینی ده یه تیشرت بیزم دستتون درک. ورد بریم واسه به سمت بیمارستان. ای روزگار کوچه های این خیابون این کوچه آسفالت این کوچه واقعا نابوده. واقعا این روزا داخل بیمارستان شلوغه. اصلا جای پارک نتونستم پیدا کنم. رفتم گذاشتمش تای پارکینگ. متاسفانه همین یه بیمارستان هم نداره و جوابگوی این همه مردم نیست. همونطور که میدونی اجازه فیلمبرداری از داخل بیمارستان رو نداشتم ولی نخواستم قانون شکنی کنم و مخفیانه فیلم برداری کنم. خدا شکر حالش خیلی بهتر بود و گفت فردا مرخص میشه از بیمارستان. حالا اومدیم داخل اپراتیو فکر کنم روغن کم کرده مقدار روغن داخل ماشین بریزیم. نمیتونم بفروشمش نمیتونم بیشتر از این هزینه کنم واسش. من
کلافم کرد. دوباره اومدیم داخل مغازه وسیله ها رو خریداری کنیم. دیگه یه روغن برداشتم به اضافه حالا چند تا سوسیس و مقداری هم قند. لیموناتی بردارم. این چه گفتین چرا قیمت ها روش زده نشده؟ این همشون قیمت دارن. مثلا اینجا 59,900 تومان، یعنی کمتر از $1 شده. 3,000 تا زیست. دوستان حالا رفتم مغازه مقدار وسیله خریداری کردم و این که فعلا بلدم چیزهای ساده درست کنم و خب انشالله از فردا چیزهای بهتری رو چون به یادگیر 4 تا سیب زمینی رو ما اول باید بشوریم. برای نهار فردا هم آماده باشه برای نظرم بهتره. حالا تا سیب زمینی ها آماده بشن من این سوسیسا و پیازا رو خرد کنم. یادم رفت که این ساق خیلی تیزه.
اینم از این. حالا نوبت پیازاست. گفتین از تخت برش استفاده کن، حتما خریداری میکنم، ولی خب فعلا قادر به خریداریش نیست. اون دوستان سیب زمینی ها رو لک کردیم و حالا بیایید سوسیسامون رو یه ذره سرخ کنیم. تموم شد. هست این بر
قشنگه. وای وای بیزو بیا. حوزه داد کنم بهش. حوزه باشه. خیلی بهتره. تو چند تا داریم؟ یه خورده تنگیزان خریدم به نظر من تنگیزان هم بزنم باتیش خیلی بشه. دوستان این هم غذای ما. واقعا دارم پیشرفت میکنم داخل آشپزی. هر روز عطر و بوی غذا خیلی بهتر میشه. وای عطر و بویی داره. سلام دوستان، امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشین. خیلی از دوستان حالا در ویدیوهای قبلی چه تازه پیام دادن در مورد چند همسری مردان اشایر صحبت کردن، سوال پرسیدن. خب من حالا در ویدیو قبلی به صورت مختصر توضیح دادم، ولی خب تمرکز اصلی من روی اون ویدیوها روی سایر کانال های اشاری بود و به عمق مسئله چند همسری نپرداختم. خب سعی دارم در این ویدیو درباره چند همسری توضیحات بیشتری رو بهتون بدم. در گذشته حالا چند همسری در مناطق دور افتاده به خصوص منطقه های عشایری رواج داشت و چندین دلیل برای انجام چنین کاری وجود داشت. الان دلیل هاشون رو هم بهتون میگم. کار در کارهای روزمره. زندگی عشایری به شدت به کار و تلاش جمعی وابسته است. وجود چند زن در یک خانواده به تقسیم کارها مانند دامداری، کشاورزی، قالیبافی و امور خانه کمک می‌کرد. هر زن مسئولیت بخشی از کارها رو بر عهده می‌گرفت و این موضوع برای مردان عشایری که اغلب مسئولیت‌های خارج از خانه داشتن بسیار مفید بود. خب دوستان، من اینا رو هم پرسجو کردم و هم اینکه در اینترنت سرچ کردم و از منابع بسیار معتبری اینها رو تونستم دریافت کنم. پس به این شکل نیست که یه سرچ ساده‌ای زده باشم و دارم روخونی کنم. نه، اینطور نیست. دلیل دوم افزایش جمعیت هستش. داشتن خانواده پرجمعیت در میان اشایر نوعی قدرت محسوب میشد. فرزندان بیشتر به معنای نیروی کار بیشتر و حمایت اجتماعی و اقتصادی در دوران سخت بود. دلیل سوم حل اختلافات خانوادگی یا قبیله‌ای بود. در برخی موارد ازدواج با زن دوم با عنوان راه حلی برای حل اختلاف بین درگیری‌های قبیله‌ای و طایفه‌ای انجام می‌شد. فقدان فرزند. خب
خب اگر زن اول نتونه برای شوهر بچه‌ای به دنیا بیاره، مرد اشایر ممکن بود که با یک زن دیگه ازدواج کنه و اغلب ازدواج دوم با رضایت همسر اول صورت می گرفت و این کار رو انجام میدادن تا نسل خود رو حفظ کنه و ادامه بده. حفظ سنت ها. در برخی فرهنگ های اشاری چند همسری به عنوان یک رسم پذیرفته شده بود و حتی نشانه ای از قدرت یا توانایی مرد محسوب می شد. حالا بذار دلیل شیشم هم بخونم، بعد یک داستانی رو واسهتون توضیح بدم. شرایط اقتصادی و وضعیت دامها. در گذشته ثروت اشایر بر اساس تعداد دامها سنجیده میشد. مردانی که دامهای بیشتری داشتند و از نظر اقتصادی قوی بودند توانایی تأمین هزینه‌های چند همسر را داشتند. با این حال این رسم در دنیای مدرن، یعنی در حال حاضر، بسیار کمتر دیده میشه، زیرا تغییرات اجتماعی و آموزشی و اقتصادی و ناباوری بهتر شده. چند همسری در میان اشایر کاهش پیدا کرده یا فقط در موارد بسیار خاص اتفاق میفته. یکی از مردا که من داخل تلویزیون داخل یک مستند دیدم حدود 12 زن داشت و از این 12 زن صاحب 70 بچه شده بود که واقعا جای تعجب داره. اصلا خودم از شدت تعجب اون موقع که اون مستند دیدم شاخ در آوردم. حالا اگر کانال های اشایری رو میبینی که زن دوم وارد فیلماشو میکنن، اینا بر اساس وقایع گذشته رخ داده، ولی خب در حال حاضر کمتر اتفاق میفتن. اینکه افزایش جمعیت، قبلا هم بهتون گفتم هرچه تعداد فرزندان بیشتر باشه اون نیروی قدرت بیشتر میشه و بهتر میتونن از حق خود دفاع کنن یا به دیگری زور بگن. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. در مورد آزمایشام سوال کردیم. خب من امروز رفتم داخل بیمارستان و علاوه بر عیادت فامیلم نوبت برای گرفتن آزمایش‌ها گرفتم و فکر کنم روز دوشنبه، یعنی فردا، باید برم آزمایشاتو انجام بدم. آیا زن می تواند بدون ازدواج در ایران تنها زندگی کند؟ آیا آن زن می تواند شریک زندگی داشته باشد اما ازدواج نکرده باشد؟ خب همچین چیزایی هم در ایران وجود داره، ولی خب به صورت پنهانی صورت میگیره و اگر من بگم نه وجود نداره دروغ گفتم. وجود داره، ولی خب به صورت مخفیانه و پنهانی این کار رو انجام میدن. چرا اکثر والدین در کشور شما کودکان را تنبیه نمی کنند؟ اگر حالا
سوالتون در مورد تنبیه کودکان هستش، متاسفانه در جوامع اشاری مخصوصا منطقه سردشت و دودرا بچه ها رو تنبیه فیزیکی میکنن، تنبیه بدنی، چه با این تنبیه واقعا ضربه بسیار وحشتناک به آینده بچه ها خودشون وارد میکنن و علاوه بر تنبیه بدنی حرفهای به بچه های خودشون میزنن که از کتک زدن هم بدتره و کودک خودشون رو، بچه خودشون رو با یک بچه دیگه مقایسه میکنن. مثلا میگن نگاه پسر علی کن که چقدر پیشرفت کرده ولی تو هیچ کاری و پیشرفت نکرد. آیا در ایران معلمان آموزش استثنایی وجود دارند؟ بله وجود داره، حتی داخل همین شهر کوچیک شهرستان لردگان مدرسه آموزش برای کودکان استثنایی وجود داره. آیا درست است که در کوههای ایران جادوگران و غول‌های غار مانند تلویزیون یوتیوب زیاد هستند؟ به نظر من اینو حالا بذاریم داخل یک ویدیوی بعدی یا چند ویدیوی بعدی صحبت کنیم درباره‌اش، جالبه. درست است که در ایران اجازه فیلمبرداری داده نمی‌شود تا خارجی‌ها متوجه فرقی که در ایران به سر میبرد دروغ است یا حقیقت؟ دوست عزیز، همونطور که میدونین من داخل ایران زندگی میکنم و سایر طایفه حسین پور که الان مشغول فیلمبرداری برای یوتیوب هستن در ایران هستن و در ایران دارن زندگی روزمره خودشون رو، چه حقیقت داشته باشه و چه دروغ، در یوتیوب که یک پلتفرم جهانی هستش آپلود میکنه و این حقیقت نداره که دولت ایران داره جلوگیری میکنه که فقر رو نشون نده. فقر در ایران واقعا زیاد هستش و مردم این روزا به خاطر شرایط بد اقتصادی خیلی اذیت شدن و میشن. اگر یک معلول را کتک بزنید یا مسخره کنید پلیس قربانی را مقصر میداند. خیر، این گونه نیست. دوستان شاید باور نکنید ولی خب قانون ایران اگر بهش عمل کنن یکی از بهترین قانون‌های جهان هستش، ولی خب متاسفانه مسئولین کشور از قانون پیروی نمی کنن. خاطر همین حالا کشور ایران و قانون ایران در جهان به صورت بد منتشر شده. آیا در ایران کمک هزینه ماهانه ملی فرزند وجود دارد و چقدر است؟ بله وجود داره، به عنوان یارانه به حساب سرپرست خانوار واریز میشه و مقدار مبلغ این پول کمتر از $1 هستش و با این شرایط اقتصادی دردی رو دوا نمی‌کنه.
خب دوستان امیدوارم حالا از این بخش لذت برده باشین. فردا باید صبح زود از خواب بیدار بشم و امروز واقعا نخوابیدم. حالا به خاطر مشکلاتی که واسم پیش اومده و نمیتونم داخل ویدیو بگم. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق و پیروزی رو داشته باشین. دوستتون دارم و خدا نگهدار.